به نام خداوند رنگین کمان، خداوند بخشنده مهربان، خداوند زیبایی و عطر و رنگ، خداوند پروانه های قشنگ. زیباترین سلام دنیا طلوع خورشیده، اونو بدون غروبش تقدیمتون میکنم. خوشحالم که امروزم در کنارتون هستم و قراره که چند دقیقه رو با هم همسفر کلام لسان و غیب باشیم. امیدوارم هر کجا هر ساعت از شبانه روزم که هستی حالی خوب و دلی پر امید داشته باشی. امروز برات یه حال خوب آرزو میکنم. آرزوم اینه که امروزت پر باشه از خبرهای خوب و اون اتفاقای بی‌نظیری که همیشه منتظرش بودی. اگر به تازگی وارد چنل شدی بهت خیر مقدم و خوش آمد میگم. اگرم از رفقای قدیمی من هستی که بازی و بلدی، من چند ثانیه سکوت میکنم تا تو رفیق خوبم فرصت داشته باشی نیت کنی، یعنی تصور کنی، تجسم کنی هر اون چه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. زیاده گویی نمی کنم، میزنیم به دل جاده، میریم ببینیم که امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. خب اگر نیت کردی یا آماده ای با هم ببینیم پیام امروزو. شکفته شد گل همراه و گشت بلبل مست، صلای سرخوشی صوفیان باده پرست. اساس توبه که در محکمی چو سنگ نمود، ببین که جام زجاجی چه طرفه اش بشکست. بیار باده که در بارگاه استغنا، چه پاسبان و چه سلطان، چه هوشیار و چه مست. از این رباط دو در چون ضرورت است رحیل، رواق و طاق معیشت چه سربلند و چه پست. مقام عیش میسر نمی شود بی رنج، بلی به حکم بلا بسته اند عهد و الست. به هست و نیست مرنجان ضمیر و خوش می باش، که نیستی است سرانجام هر کمال که هست. شکوه آصفی و اسب باد و منطق طیر، به باد رفت و از او خواجه هیچ طرف نبست. به بال و پر مرو از ره که تیر پرتابی، هوا گرفت زمانی ولی به خاک نشست. زبان کلک تو حافظ چه شکر آن گوید، که گفته سخنت میبرند دست به دست. خب بریم ببینیم پیامش چیه امروز برای ما. خب این غزل خیلی پرمعناست، مخصوصا با این سلسله از غزل‌هایی که این چند روزه گفتیم و صحبت از امید، صحبت از تلاش، صحبت از شروعی دوباره بوده. چقدر این هم قشنگ نشسته پشت سر اونها. ولی اگه بخوایم در شخصیت واحد این غزل یک سرک بکشیم، این غزل 25 حافظ از آغاز بهار و سرخوش بودن میگه و میگه که خوشی این دنیا با سختی آمیخته شده و اگر به تو بال و پر داده بیش از حد اعتدالت بلند پروازی نکن، وگرنه مثل تیر کمانیه که رها شده اوج میگیره ولی در آخر به خاک فرود میاد. دیدی دیگه وقتی که این تیر از پر کمان شلیک که میشه، اون اولش سرعت داره اوج میگیره ولی مثل این منحنی آخرش به زمین میاد. میگه چقدر خوبه که حد اعتدال رو رعایت کنی، خیلی بلند پروازی نکنی. ولی خب اینم داستان داره، این نباید باعث این بشه که این پیام که نخوای رو به جلو حرکت کنی. در ادامه این پیام و این ویدیو با من باش تا بپردازیم به پیام امروزش که امروز چی داره برامون. خب همونجوری که گفتم داره میگه که بلند پروازی نکن، اما در عین حال از هیچ تلاشی برای وصال یار یا برای خواستت دست بر ندار. این خیلی مهمه که بدونیم تا کجا باید
زورمون رو بزنیم، تلاشمون رو بکنیم، ولی از یه جایی به بعد دیگه شاید حکمت و خواست خدا یه چیز دیگه باشه. همون دعای معروفی که میکنیم که خداوندا آرامشی عطا فرما تا بپذیرم آنچه را که نمیتوانم تغییر دهم. یعنی اون چیزی که در حد و اندازه زور من نیست و شهامتی که تغییر دهم آنچه را که میتوانم، ولی خب بعضی موقع دیگه من دارم تنبلی میکنم. قدرت انجامش در دست من و تفکر من و بینش من هست و دانشی که تفاوت این دو رو بدونم و امروز فقط با آگاهی و مشورته که من میتونم فرق این دوتا رو بدونم، کجا دست از زور زدن بردارم، کجا حد اکثر تلاشم هم بکنم. در ادامه پیام میرسیم به اینجا که میگه تقدیرت این گونه رقم خورده که همه چیزو باید با تلاش و انرژی و سخت کوشی به دست بیاری. و چقدر شیرینه این به دست آوردن، این به نتیجه رسیدن ها. و برای تو هم اینجوریه، میگه اینجوری نیستش که ما دست روی دست بذاریم و زنگ خونه رو بزنم و اون چیزی که در انتظارش بودی نصیب ما بشه. باید تلاش کنی، باید زحمت بکشی برای به دست آوردنش. پس اینو برای اون دوستی میگم که اگر خسته شدی، اگر دست روی دست گذاشتی، اشکال نداره، خستگیت که در رفت ادامه بده. خودت میدونی کدوم موضوع رو باید پیگیری کنی. در هر صورت که دنیا میگذره، چه کم چه زیاد، چه خوب چه زشت، و همه ازش یکسان بهره مند میشن، اما کسی ارزش زمان و موقعیت خودش رو بدونه موفقه. و پیام داره میگه که پرنده زیبای کامیابی در چند قدمیته. مواظب و مراقب باش. اولندش این که از هول حلیم توی دیگ نیفتی و ثانیاً این که عقل و منطقت بر احساست ترجیح بده. خیلی از مواقع، خیلی از ما میایم تصمیم احساسی میگیریم و بعد از مدتی میبینیم چه اشتباهی کردیم، چقدر دوست داریم برگردیم عقب و تصمیممون رو دوباره بخوایم تجدید نظر کنیم درش. و در آخر پیام یک جمله داره که واسه خود من یک دنیا حرف توشه. این که میگه هر کسی از این دنیا سهمی داره و تو هم از این قاعده مستثنا نیستی. پس حرص و طمع بیفایده است. آروم باش، سهم و نقش خودتو بدون و در جهت این که هر روز به یک نسخه بهتر از خودت تبدیل بشی قدم بردار. تمام، همین. این بود پیام امروز. امیدوارم فارغ از نیتی که داشتی این پیام یک تلنگری بهت زده باشه برای یک شروع دوباره، برای یک خستگی در کردن و ادامه دادن. ساده ترین و با ارزش ترین کاری که میتونی بکنی بهم انرژی بدی اینه که ویدیو رو لایک کنی، چنل رو سابسکرایب کنی و کامنت بذاری و با معرفی کانال به دوستا و آشناهات کمک میکنی که بزرگتر بشیم. و این متن رو از سپهری بگم و از حضورت مرخص بشم. میگه تو نه در دیروزی و نه در فردایی، ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی، ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار رفیق خوبم.